خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در رابطه با دلایل درد کلیه هنگام صبح، علائم مرتبط با درد پهلو و علائم کم‌آبی در بدن ویدیو رو براتون تهیه کرده ایم. از ضربه‌های شدید گرفته تا عفونت‌های داخلی همگی میتونن در قالب درد پهلو یا درد کلیه در بدن ظاهر بشن. اگه درد در بدن به طور طولانی مدت نمایان بشه، باید فوراً به پزشک مراجعه کنید. درد پهلو در واقع به ناراحتی در محدوده بالای شکم یا پشت و پهلوها اشاره میکنه. این درد در ناحیه زیر دنده ها و بالای لگن ایجاد میشه. بیشتر افراد در طول زندگی خود حداقل یک بار درد پهلو رو تجربه میکنن و این ناراحتی معمولا موقتیه. منتها ادامه درد در پهلو و ناحیه اطراف اون ممکنه نشان دهنده یک بیماری جدی مانند کم‌آبی یا عفونت ادراری باشه. وجود سنگ کلیه یا مشکلات کلیوی نیز میتونه باعث درد کلیه هنگام برخاستن از خواب بشه. هرچند که درد پهلو اغلب به عنوان یکی از علائم مشکل کلیوی شناخته میشه، اما در صورت بروز علائم دیگر همراه اون میتونه خبر از وجود سایر بیماری ها درون بدن باشه. اگه درد پهلو مزمن یا شدید باشه، باید حتما به پزشک مراجعه کنید، به خصوص اگه با علائم دیگری همراه باشه. بیشتر افراد به اشتباه درد کلیه رو مشابه با درد کمر و ناحیه پشت در نظر میگیرند. برخلاف درد پشت که اغلب در ناحیه کمر رخ میده، درد کلیه عمیق‌تر و بالاتر از کمر است. کلیه ها در زیر رباط در هر طرف ستون فقرات قابل مشاهده‌اند. درد کلیه در ناحیه پهلوها یا در نیمه بالای پشت بدن اغلب زیر دنده ها به سمت راست یا چپ ستون فقرات حس میشه. این درد همچنین ممکنه به ناحیه‌های دیگر بدن از جمله شکم یا کشاله ران نیز منتقل بشه. در واقع درد کلیه در نتیجه تورم یا انسداد کلیه یا مجاری ادراری رخ میده. همراه شدن درد با علائم دیگر از جمله تب، استفراغ یا ادرار دردناک نشان دهنده مشکل کلیوی است. در واقع وظیفه کلیه تصفیه خون، تشکیل ادرار و خارج کردن اون از طریق لوله‌ای به نام میزنایه. ورود هر مشکل در این نواحی به درد می انجامه. برخی از دلایل شایع درد کلیه هنگام برخاستن از خواب عبارتند از سنگ کلیه، تجمع مواد معدنی یا مواد زائد شیمیایی در داخل بدنه که منجر به شکل‌گیری سنگ کلیه میشه. سنگ ها میتونن به اندازه یک دانه شن یا در بزرگترین حالت اندازه یک مروارید باشن. اگه کوچک باشن ممکنه از بدن دفع بشن، اما سنگ های بزرگتر ممکنه در مجاری ادرار گیر کرده و مانع دفع ادرار بشن. به همین سبب درد شدیدی در این ناحیه ایجاد میشه. مورد بعدی عفونت مجاری ادراریه. در هر کجای دستگاه ادراری که پس از ادرار باکتری ها تجمع کنند درد شروع میشه. علائم دیگر اون میتونه شامل تب، ادرار دردناک، کدر شدن ادرار و خستگی عمومی باشه. مورد بعدی عفونت کلیه است. عفونت کلیه هنگامی که باکتری های ناشی از عفونت مثانه به کلیه سرایت کنند آغاز میشه. درد همراهه. افرادی که به دیابت یا انسداد مجاری ادراری مبتلا هستند به احتمال زیاد به عفونت کلیه نیز مبتلا میشن. در موارد مزمن به وجود مشکلاتی در مجاری ادراری باعث میشه که ادرار به سمت بالا عقب گرد کنه و از مثانه به سمت کلیه بره و این باعث ایجاد عفونت‌های مداوم و آسیب دائمی به کلیه میشه. مورد بعدی همینطور آسیب یا ضربه‌های شدید به نواحی کلیه است. ضربه‌های شدید یا هر نیروی فیزیکی به ناحیه کلیه مانند ورزش‌های تماسی یا حادثه میتونه باعث پارگی یا آسیب‌های فیزیکی در کلیه بشه. این چنین حوادثی میتونه باعث اختلال جریان خون طبیعی در کلیه ها بشن. نارسایی حاد کلیه میتونه در اثر ضربه وارد شده به کلیه ایجاد بشه. مورد بعدی سرطان کلیه است. یکی از شایع‌ترین نوع سرطان کلیه کارسینوم سلول کلیوی است. تأثیر آن بیشتر در افراد بین 60 تا 70 سال ظاهر میشه و افراد زیر 50 سال به ندرت به آن دچار میشن. اگه این بیماری رخ بده
فرد با علائمی همچون خون در ادرار، درد مداوم در پشت یا پهلو، زیر دنده ها و وجود توده یا تورم در پهلو ظاهر میشه. اما علائم مرتبط با درد پهلو کدام هستند؟ درد کلیه هنگام برخاستن از خواب میتونه دردناک، کرخ کننده یا به صورت گرفتگی عضلانی و شدید باشه. حتی ممکنه به صورت امواج درد ظاهر بشه. اگه شخصی علائم زیر رو دارا باشه، درد به دلیل مشکل کلیوی است. مورد اول رش یا جوشه که بر روی پوست با رنگی سرخ همراه با خارش شکل میگیره. دومی مورد تب هست. سومی سرگیجه. چهارم حالت تهوع. پنجم استفراغ. ششم یبوست. هفتم اسهال. هشتم ظاهر شدن خون در ادرار و نهم درد در هنگام ادرار کردن. اگه شخصی که از علائم فقر رو همراه با درد پهلوی طولانی مدت تجربه میکنه، باید فوراً به پزشک مراجعه کنه. همینطور علائم کم آبی باعث درد شدید در ناحیه کلیه میشه. اگه درد مداوم همراه با علائم کمی رو تجربه میکنید، باید فوراً تحت مراقبت‌های پزشکی قرار بگیرید. این علائم عبارتند از تشنگی شدید، عدم وجود عرق، سرگیجه، نبض سریع، دهان خشک، سردرد، تب، یبوست، ادرار تیره و کاهش دفع ادراره. در این وضعیت باید فوراً کم آبی بدن رو رفع کنید. زمانی که بدن بیش از حد آب از دست میده، اندامها، سلولها و بافتها عملکرد سریع از خود نشان نمیدهند که این موضوع میتونه منجر به عوارض خطرناکی بشه. در اینجا 10 راهکار برای درمان خانگی در کلیه ها رو براتون ذکر میکنیم. مورد اول این هستش که بدنتون رو هیدراته کنید. هیدراسیون برای تسکیر درد کلیه مهمه، زیرا آب به دفع باکتری ها از بدن کمک میکنه. به علاوه هیدراته بودن به طور کلی به پاکسازی مجاری ادراری کمک میکنه و برای از بین بردن هر گونه عفونت احتمالی مفیده. مورد دوم استفاده از آب زغال اخته بنوشید. اگرچه از لحاظ علمی اثبات نشده، اما آب زغال اخته به عنوان درمانی برای عفونت‌های دستگاه ادراری شناخته شده. آب زغال اخته رو انتخاب کنید که حاوی شیرین کننده های مصنوعی نباشه. استفاده از پروبیوتیک ها در مبارزه با باکتری ها و درد کلیه بسیار موثره. مطالعات نشان داده که پروبیوتیک ها میتونن عملکرد کلیه ها رو بهبود بخشیده و به دفع مواد زائد نیز کمک بکنن. مورد چهارم نوشیدن آب جعفریه. اگرچه در ظاهر شاید نوشیدن آب جعفری به نظر جالب نباشه، اما میتونه ادرار رو افزایش بده و به دفع باکتری ها کمک بکنه. آب جعفری یک ادرارآور حاوی ماده مغذی است که میتونه به افزایش دفع ادرار کمک بکنه. همچنین میتونید جعفری رو به صورت اسموتی مخلوط کنید تا نوشیدن اون قابل تحمل تر بشه. مورد پنجم حمام آب گرم با نمک هستش. حمام آب گرم با نمک به تسکین درد کلیه کمک میکنه. گرچه درد طولانی مدت رو از بین نمیبره، اما میتونه به کاهش ناراحتی کمک شایانی بکنه. مورد ششم استفاده از کمپرس آب گرمه. گرما درمانی میتونه برای کاهش درد کلیه بسیار مفید باشه. برای کاهش درد کمپرس گرم رو حدود 20 دقیقه روی ناحیه آسیب دیده قرار بدید. مورد هفتم از ضد دردها بجز آسپرین استفاده کنید. ضد دردها بجز آسپرین مانند ایبوپروفن، موترین و ادویل میتونه به کاهش درد کلیه کمک بکنه. اگه دچار تب به همراه ناراحتی کلیه هستید، برای تسکین درد از تیلنون استفاده کنید تا تب رو از بین ببره. اما باید به یاد داشته باشید که این داروها فقط باید زیر نظر پزشک مصرف بشه و از مصرف خودسرانه شدیداً پرهیز کنید. سعی کنید از آب لیمو که حاوی سیترات هست بیشتر استفاده کنید که به جلوگیری از تشکیل سنگ‌های کلسیومی و جدا شدن سنگ‌های موجود کمک میکنه. اضافه کردن آب لیموی تازه به آب میتونه به دفع سنگ کلیه هم کمک میکنه. به علاوه همونطور که قبلا اشاره شد، هیدراته بودن با نوشیدن مقدار زیادی آب به رفع ناراحتی ها کمک شایانی میکنه.
همینطور نوشیدنی های اسیدی رو انتخاب بکنید. آب ریحان، کرفس و انار برای مقابله با سنگ کلیه و کاهش درد کلیه نیز مؤثر هستند. هر کدام حاوی آنتی اکسیدهایی هستند که باعث بهبود سلامت کلیه و دفع سموم از کلیه ها میشن. همینطور از درمانهای گیاهی برای درد کلیه میتوان استفاده از چای سبز، جوی وحشی، گیاه رحمانی، بانابا، استفاده از چای جاوه، کرنبری، قاصدک، زنجبیل، خیار و پیاز نام برد. مسلماً تمام دردهای کلیه با درمانهای خانگی قابل درمان نیستند، در حالی که این روش ها ممکنه به تسکین یا در برخی موارد از بین بردن درد خفیف کلیه ها کمک بکنه، از انتشار عفونت جلوگیری نمیکنه. در صورت عدم درمان حتی عفونت مجرری ادراری نیز میتونه شدیدتر بشه. به همین دلیل همیشه در صورت ایجاد هر نوع درد در کلیه ها با متخصص اورولوژی خودتون تماس بگیرید. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از ویدیوهای دیگر ما هم دیدن بکنید و فراموش نکنید که زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.